وقتی که بهار میخواد از راه برسه، اولین فکری که به ذهن ما میرسه گندم سبز کردنه. اما هوا هنوز سرده، شکوفا انگار در تردیدن باز بشن یا نشن. زمین هم که هنوز در خواب زمستونیشه، ولی ما بیتاب از شوق بهار زودتر از طبیعت دست به کار میشیم. توی یه بشقاب کوچیک دونه های گندم رو میکاریم، انگار که میخوایم اولین خبر از اومدن بهار رو خودمون به خونه بیاریم. بیایید دست به کار بشیم. میخوام قدم به قدم بهتون یاد بدم که چطور سبزی شاداب و سرسبز داشته باشید. اما یه نکته مهم، هیچ چیزی بدتر از این نیست که با کلی ذوق و امید دونه های گندم رو خیس کنیم و بعد از روزها انتظار ببینیم دونه ها پوچ از آب در اومدن و سبزی در کار نیست. پس همراه من باشید تا مطمئن بشیم که سبزمون نه تنها رشد میکنه بلکه سرسبز و پرپشت و زیبا میشه. حالا چرا گندمامون سبز نمیشه؟ اگر گندم دستکاری و تغییرات ژنتیکی داشته باشه، اگر پوست گندم گرفته شده باشه مثل گندم هایی که در آش و سوپ استفاده میشه، گندم اگر پوک باشه، گرم بودن یا سرد بودن محیط، اگه خیلی گرم باشه باعث فساد میشه، اگه خیلی سرد باشه جوونه نمیزنه. نور نامناسب، جوونه ها برای رشد اولیه به تاریکی نیاز دارن، ولی وقتی که بلند شدن باید نور کافی ببینن. یه نکته خیلی مهم که شاید خیلیامون متوجه نشیم، چون به ظاهر همه چی خوب به نظر میاد، شکستگی در گندم هاست. فقط چند تا دونه گندم شکسته کافیه که مسیر رشد گندم رو تغییر بده و باعث تخمیر و کپک زدگی بشه. حالا که بحث کپک شد، بحث مورد علاقه من، بذار یه نکته علمی براتون بگم. میدونستید که یکی از مهمترین کشفیات پزشکی یعنی پنیسیلین از یه نوع کپک به اسم پنیسیلیوم به وجود اومده؟ این همون کپکیه که روی نون یا میوه های کهنه دیده میشه. حالا این کپک های خاصی هستن دیگه، در صنایع غذایی کلی استفاده داره، مثل پنیر بلوچیز یا کمنبر که در بحث پنیر کپک بهش میرسی. پس میبینید یه دونه کوچیک، یک ترک ساده میتونه مسیر رشد رو تغییر بده، در طبیعت جلوی جوونه زدن گندم رو بگیره و در زندگی جان میلیون ها نفر رو در جنگ جهانی نجات بده. لطفاً توجه داشته باشن دوستانی که از جوانه گندم و جو برای تغذیه استفاده میکنن یا میخوان سمنو درست کنن. هر نوع کپکی، حتی نوع مفیدش، اگر در شرایط نامناسب قرار بگیره یا به طور کنترل نشده رشد کنه، میتونه باعث آلودگی بشه. زمانی که گندم شکسته میشه، رطوبت واردش میشه، محیط مناسب برای رشد انواع قارچه ها و کپک ها میشه. حتی اگر پنیسیلیوم مفید باشه، زمانی که در محیطی با شرایط نامناسب رشد کنه میتونه باعث فاسد شدن و آلودگی گندم ها و باعث مسمومیت بشه. این خیلی مهمه. حالا گندم های مناسب برای سبز کردن کدوم ها هستن؟ یکی از بهترین گندم ها گندم های بهارن. این نوع گندم مواد مغذی زیادی داره، خیلی هم سختجونه، برای همین هم کشاورزا در فصل بهار که هنوز زمین سرده از این نوع گندم استفاده میکنن. شما زمانی که میخواید گندم بخرید، حالا از عطاری، کشاورزی، مغازه، بگید که گندم رو برای تهیه سمنو یا سبزه میخواید. دوستانی هم که در خارج از ایران هستن، در قسمت توضیحات براشون مینویسم که چه نوع گندمی رو باید تهیه کنن. گندم پاک شده رو برای 24 ساعت یا حتی 36 ساعت در آب سرد بریزید. حتما آب بدون کلور باشه، از آب تصفیه یا آب فیلتر استفاده کنید. اگر دسترسی به این آب نداشتید، میتونید آب رو داخل قابلمه بریزید، در قابلمه رو باز بذارید تا کلور خارج بشه. بعد هم در طول 24 ساعت تا 36 ساعت یکی دو بار سعی کنید آب رو عوض کنید. آب هم حتما سرد باشه. محیطی هم که آب میذارید روشن نباشه، در یه تاریکی باشه و خیلی گرم نباشه. دمای اتاق خوبه.
ولی گندم حتما باید خیس بخوره تا آب رو جذب خودش کنه و پوسته بیرونیش نرم بشه که جوونه ها به راحتی از پوسته خارج بشن و بتونن رشد کنن. رطوبت باعث فعال شدن آنزیم های داخل دانه ها میشه و جوانه ها به راحتی اون مواد معدنی و مغذی رو جذب خودشون میکنن. برای همین هم سمنو، جوانه گندم یا غلات و حتی حبوبات اون طعم خوشمزه و شیرین و خاصی دارن. بعد از خیس خوردن گندم ها رو داخل یک دستمال نخی که خوب خیس شده میریزیم و روی بشقاب قرار میدیم. محیطی که بشقاب رو میذاریم باید تاریک باشه و تقریبا خنک باشه، یعنی نه خیلی گرم نه خیلی سرد باشه. دمای معمولی اتاق کافیه. دستمالی که استفاده میکنید حتما از جنس نخ باشه. گندم ها رو روی دستمال پهن کنید تا روی هم انباشته نشه و بتونه به راحتی جوونه بزنه. گفتم حتما در محیط تاریک باشه. در دمای اتاق رو به خنکی خیلی بهتر از یک دمای بالاست، مخصوصا که برای تهیه سمنو یا برای خام خوردن جوونه های گندم باشه. در همین مرحله شما متوجه یک نقطه یا یک نطفه خیلی کوچیک میشید. اون نقطه یا نطفه نشون میده گندم آماده رشد هستش. روی گندم رو با دستمال میپوشونید و در جای تاریک میذارید. در طول 24 ساعت تا 48 ساعت، این بستگی به گرمای محیط داره، باید گندم با آب پاش خوب آبیاری بشه ولی در آب غوطه‌ور نشه. پس سعی کنید در طول این مدت به جای یک بار یا 2 بار آب پاشی زیاد این کار رو چند مرحله انجام بدید، ولی مقدار آب مختصر و مفید باشه تا جوونا بتونن در یک محیط تمیز و پاکیزه رشد کنن. دقت کنید اگر جوونه ها خیلی رشد کنه و همینطور داخل دستمال بمونه، میپیچه داخل تار و پودهای دستمال و بعد در آوردنش خیلی سخت میشه، حتی آسیب هم میبینه. حالا بیا درستش کن. شما در فیلم میبینید اندازه رشد جوونه ها رو، همین اندازه زمان خوبیه که از دستمال خارج بشه و داخل ظرفای کوچیک‌تر ریخته بشه. قبل از اینکه جوونه ها رو در بشقاب بریزید، میتونید ته بشقاب ها رو آب پاشی کنید. جوونه ها رو در بشقاب بریزید و روی جوونه ها رو یک دستمال نخی سبک یا دستمال آشپزخونه خیس بپوشونید و در دمای اتاق قرار بدید. دیگه این دفعه بشقاب رو در جای تاریک نمیذاریم، ولی در مقابل نور مستقیم هم نباید باشه. کم کم جوونه ها رو از تاریکی به روشنایی عادت میدیم. در طول این مدت هر چند ساعت یک بار روی جوونه ها رو و روی دستمال رو آب پاشی میکنیم. وقتی که جوونه ها چند سانتی رشد کرد و رنگ زرد سبز کم رنگ به خودش گرفت، دیگه زمانیه که دستمال رو از روی بشقاب بر میداریم. جای پر نور میذاریم ولی نور تند و مستقیم نباشه. راستش رو بخواید من واقعا نمیفهمم این آدمایی رو که هر روز توی دنیای مجازی یه چیز جدید درباره ضررهای غلات میگن، از التهاب گرفته تا 1000 تا مشکل دیگه. ولی من به یک چیز ایمان دارم، مطمئنم اگر گندمی اونقدر قوی باشه که پوستش رو پاره کنه، جوونه بزنه، با تمام قدرت رشد کنه، یعنی یه غذای زنده، سالم، پر از زندگی، پر از انرژی، این دیگه حرف و حدیث نمیخواد. طبیعت خودش جواب رو داده. جوونه ها پر از ویتامین، پر از آنزیم های زنده هستن. من با خیال راحت از این نعمت طبیعی در وعده یه سالاد و صبحونه استفاده میکنم. شما هم میتونید امتحان کنید.
وقتی که رنگ سبز شد دیگه اون موقع میتونیم با خیال راحت توی نور مستقیم بذاریم تا خوب جون بگیره، سبز خوش رنگ و پررنگ بشه. هر از گاهی هم آبپاشی میکنیم ولی نه زیاد. من معمولا 13 روز به عید مونده شروع میکنم به سبز کردن گندم. حالا اگر شما به هر دلیلی زودتر شروع کردید، سبزه ها رشد کامل رو کردن ولی تا اومدن عید هنوز چند روزی باقی مونده، میتونید سبزه رو در یه جای خنک حتی سرد بذارید، در بالکن یا در یه گوشه از باغچه، فقط سرپوشیده باشه و نذارید نور آفتاب مستقیم بهش بخوره. اینطوری رنگ سبز میمونه و سرما هم سر حالش نگه میداره و نگران نباشید دیگه سرما نمیتونه سبزه رو خراب کنه. حالا منظورم زیر 0 درجه سانتیگراد هم نیستا. اونایی هم که دیر دست به کار شدن باید سبزه ها رو بذارن در جای گرم و نور مستقیم آفتاب تا زود رشد کنه و سبز بشه و برای سفره عید آماده بشه. دوستان، برای من سبز کردن گندم فقط برای سفره عید نیست، یه جور درس زندگیه. اینکه چطور یه دونه کوچیک تو تاریکی جوونه میزنه و توی نور سبز میشه. این یعنی زندگی، این یعنی امید که به یاد داشته باشیم که حتی توی سخت‌ترین شرایط هم میشه رشد کرد و میشه سبز شد.